از اونجایی که من سرما خورده بودم و من و همسرم عاشق آش هستیم، گفتم یه آش ماش درست کنم. از خواص ماش نگم براتون، سرشار از آنتی اکسیدان ها، پروتئین و فیبره. من تو این آش یه استکان عدسم میریزم. هر دو رو شستم و گذاشتم 2 تا 3 ساعت خیس بخوره. یه استکانم برنج لازم داریم که من از برنج باسماتی لیدل استفاده کردم که بیو هست، یعنی ارگانیکه. تا حبوباتمون داره خیس میخوره 3 تا پیاز دارم که این 3 تا رو خورد میکنم توی روغن زیتون تفت میدم. برنجو که خیس خورد آبشو میریزم و دونای برنجو با دست له میکنم. اینطوری برنج توی آش زودتر به لعاب میفته. به پیاز نمک، مقداری زردچوبه و فلفل سیاه اضافه میکنم. فلفل سیاه و زردچوبه مکمل همدیگه هستند. اینجا لازمه که اندازه 1 قاشق روغن به موادمون اضافه بکنیم. یادش بخیر مامانم که اینجا بود وقتی غذا درست میکردم، به خصوص وقتی که ادویه و زردچوبه رو با پیاز سرخ میکردم و بوی عطرش همه جا پخش میشد، گفت چه بویی رو انداختی؟ چی داری درست میکنی؟ پیازا که سبک شدن، عدس و ماش و برنج رو به موادمون اضافه میکنیم. تا عدس رو میبینیم یادمون میاد به کمخونی. عدس سرشار از آهن، فیبر و پروتئین و ویتامین ها و حتی مواد معدنیه. 1 لیتر و نیم آب به موادمون اضافه کردم. به نظر من آب از اول زیاد بریزیم بهتره. میذاریم با حرارت زیاد آش به جوش بیاد. وقتی به جوش اومد حرارت رو کم میکنیم. برای اینکه آش ته نگیره باید هر از گاهی آشمون رو هم بزنیم. بعد از 1 ساعت وقتی که آشمون رو هم میزنیم میبینیم که دونای برنج شکفته شده، حبوباتش هم کاملا پخته و نرم شده. یه خورده شیرین و جعفری تو فریزر بود، به آش اضافه کردم. اگه گشنیز دارین گشنیز بهترینه، حتما گشنیز هم اضافه کنین. 2 قاشقم سبزی آش خشک اضافه میکنم. تو این سبزی آش تره و ترخونه که طعم این آشمو خیلی خوشمزه میکنه. تا آشمون جا بیفته 1 ساعتی طول میکشه. میذارمش روی حرارت کم. بیاین ببینیم این بارون چه سر و صدایی راه انداخته. آسمون دلش خیلی پره. برم ببینم چی بر سر آش اومده. من یکم از این آش چشیدم، دیدم نمکش کمه. یه مقدار نمک بهش اضافه میکنم. آبش میزنم و میذارم دوباره جا بیفته. یه تیکه کشکم بهش اضافه کنم که خوشمزه تر بشه. ماش وقتی میپزه پوستاش یه خورده سفته. اگه میخواین نرم تر باشه میتونین 1-2 بار با گوشتکوب برقی آشتون رو نرم کنین. به نظرم دیگه موقعشه. من که دیگه تاب و تحمل ندارم. الان یه سری بکشم بخورم ببینم چه جوری شده. من چون سرما خورده بودم دیگه پیاز داغ نعنا داغ واسش درست نکردم. فقط با یکم ماست و یکم پول بیبر تزیینش کردم. خب بریم امتحانش کنیم. قدیما میگفتن آش مرهم گلو و سینه است. بفرمایین نوش جان.